بر چهره گل نسیم نوروز خوش است، در صحن چمن روی دل افروز خوش است. از دی که گذشت هرچه گویی خوش نیست، خوش باش و ز دی مگو که امروز خوش است. به نام آفریدگار زیبایی ها، درود بر شما هموطنان نازنینم هر جای مرز و بوم پاک ایران که هستید. امیدوارم تندرست و شادکام باشید، به ویژه در این بهار، بهار خشک جهان به ما لبخند میزنه و خداوند بزرگ به هزار زبان از هزار پدیده با ما سخن میگه و ما رو به سرزندگی و نشاط دعوت میکنه. با برنامه هزاره شعر ویژه نوروز امسال در خدمتتون هستیم و امیدواریم که با ما همراه باشید و این برنامه نیز مورد طبع و پذیرش شما واقع بشه. حالمون خوب بوده تو این روزها، به خصوص با بخش گفتگو در باب ترانه که اگرچه حرف تمام نمیشه اما خوبه که به بعضی موضوعات اشاره شده در حضور استاد عزیزی که در این حوزه صاحب نظر هست و صرفا نظر نداره، چون که یکی از خلاق‌های موفق حوزه ترانه هم هست، استاد عبدالجبار کاکایی عزیز. آقا درود بر شما. زنده باشید آقای دکتر کاکاوند. عرض سلام دارم خدمت شما، دوستان گرامی پشت صحنه و بینندگان عزیز. پاینده باشید. خب اوضاع ترانه رو یکی دو برنامه است که داریم ازش صحبت میکنیم، آنچه که هست. بله. چون چندین برنامه درباره ویژگی های ترانه از زوایای مختلف صحبت کردیم، اما یکی دو برنامه گذشته آغاز کردیم که وضعیت ترانه در روزگار خودمون ببینیم، رصد کنیم، حرفی اگر هست حسن و نقص احتمالی بفهمید. در ادامه صحبت همون چی داریم امروز؟ در واقع فاصله اونچه که هست و اونچه که باید باشد. آقای کاکاوند، مستحضرید که به هر حال همونطوری که بحثم پیش اومد اتفاقاتی افتاده که متاسفانه موضوعی به نام فایده گرایی در کلام، بله، یا عقلانی بودن کلام، اتفاقی که بعد از دست گرفتن سکان ترانه از سوی شیدا و عارف و امیر جاهد و ملک و شعرهای بهار و ترانه‌ای که در دست عوام بود و یه بهانه‌هایی ساخته میشد، تناقضات درش بود، کلمات نامربوط، اما خب تنها مبتنی بر ریتم و موسیقی، به یک بار صاحب تشخص شد، زیر چتر غزل فارسی سبک عراقی قرار گرفت و تصنیف و اون معنایی که در ذهن همه ماست شکل گرفت، تا جایی که در دوره شکوه ترانه نوین فارسی جایزه معروف فروغ فرخزادم رو به یکی از ترانه نویس‌های جوان دادن. در اون شرایطی نشون میده که قالب ترانه رو به بهبود رفت و شأن هنری پیدا کرد. حالا نمیگیم رو به بهبود رفتن، نه لزوما فراگیر شدن، شأن هنری و ادبی پیدا کردن. با این وجود باز در همون روزگار ترانه خانها یا خواننده هایی که مخاطب عام داشتن تو استادیوم ها، تو نمایشگاه های بزرگ کنسرت میذاشتن، خواننده های خیلی خوب با ترانه های فاخر تو محیط های کوچیکتر و هنری. البته خاصیت هنر هست دیگه در روزگار ما. به هر حال ببینید، یه نیاز داریم که یه اثر هنری ماندگار بماند، یعنی از دیواره زمان عبور کنه. آقای دکتر شفیعی توی تاریخ ادوار مشروطه حرف جالبی میزنه، میگه گوش بدیم به دیوار زمان ببینیم صدای کی به گوش میرسه، و این نشان دهنده در واقع ذات و خلاقیت هنر خوبه. ما هم دوست داریم ترانه ها از نسلی عبور کنه به نسل دیگر برسه، اینو بهش میگیم ماندگاری. اگه حافظ رو دوست داریم، مولانا رو دوست داریم، به خاطر اینکه برای مصرف عامه ترانه نگفتن، افقهایی رو دیدن، رصد کردن، ضمن اینکه در روزگار خودشون هم طرف توجه بودن، از دایره زمان هم عبور کردن. بنابراین یکی از شروط خلق یک اثر هنری در موضوع موسیقی و ترانه بحث فایده گرا بودن معناست، یعنی معنا
درک بشه، دریافت بشه، اثرگذار بشه و غالبا اما ترانه های خوب رو هم با کلام یادمون میاد، چون موسیقی ایرانی به هر حال سازی آوازی بوده. ما ملتی هستیم که در کنار موسیقی آواز هم همراه بوده، حتی چنان در این مسئله مبالغه کردیم که گاهی اوقات موسیقی خدمتگذار کلام بوده، موسیقی ابزاری برای انتقال داده های کلامی بوده، همونطوری که شعر و زبان منظوم هم گاهی اوقات در جهت عرفان، آموزش ادب فارسی، خیلی از مسائل به کار رفته. علوم و بزرگان ما مثل سنایی و عرض کنم که گلشن راز، محمود شبستری و مولانا همه نشستن آموزه های عرفان رو در زبان شعر. بنابراین کلام برای ما خیلی مهمه و بنابراین نیاز هست که به ماندگاری اثر فکر بشه، به عقلانی بودن. نکته ای که در ترانه روزگار ما الان به وجود آمده، نکته ای که به سمت سیر نزولی داره پیش میره، غالبا به ریتم توجه میشه و کلمه تنها نقش مکمل صوت، کلمه نقش یه ساز رو بازی میکنه، نقش مثلا یه نی در گوشه کار که نواخته بشه غالبا هم به مفاهیم و معانی توجه نمیشه، تعارض و تضاد وجود داره. در صدر تا ذیل ترانه میبینیم که ترانه نویس از یه موضوعی شروع میکنه، بعد دوباره خودشو نفی میکنه، دوباره اثبات میکنه، دوباره نفی میکنه و این تناقض فقط به اعتبار هماهنگ شدن با ملودی و لحن اتفاق میفته. هیچ فکری این که این اثری که من دارم به شکل متن مکتوب هماهنگی صوتیه، چون بسیاری هم اتفاق میفته که حجت معنایی و حس و حال هم ترانه در تقابل با ریتم و ملودی داره اتفاق میفته. بله، حتی گاهی اوقات خب تضاد هم داشته. بله. با ریتم و ملودی ترانه هایی داریم که کاملا غم انگیز از جهت متن اما روی 6 و 8 نشسته، حتی 6 و 8 دی که سازبندیش هم نشاط آوره. یه وقت حالا ریتم مثل اون دل شده یه کاسه خون که پیش از انقلاب میخوندن بود، ولی خب اصلا تضاد داشت با متن موسیقی. کار به این تضاد هم ندارم، بازم میگم این هم هیچ، اما اون کسی که کلام رو مینویسه و قرار میده روی عنوان یه متن است، باید بدون این متن یک اثر هنریه، این متن یه اثر هنری باید هویت داشته باشه، تشخص داشته باشه، شخصیت داشته باشه. خب این کم کم داره رو به افول میره. استاد اینجا یه سوال پیش میاد، در حوزه هنر همیشه این سوال هست، آیا هنرمند، حالا اینجا ترانه سرا مورد نظرمونه، خیز برمیداره میخواد که این بشه یا میشه؟ آدمی که اهل تفکر هست، دغدغه های انسانی، حالا از وجوه مختلف اجتماعی اخلاقی یا هر چیز دیگر داره، خود به خود در کلامش میاد این ماجرا. ما چیکار کنیم؟ یعنی بگیم که جوونی که مثلا اهل تفکر نیستی بیا مثلا کلام اندیشگی بگو؟ جالب خاطره براتون بگم جناب کاکاوند، در رابطه با همین نکته ای که فرمودید، گاهی اوقات به من مراجعه میکنن میگن که استاد، از اون استادایی که به همه بار میکنن، میشه یه ترانه ضعیف به ما بدید؟ تعبیرش به ذهنشون نمیرسه چی میخوان. بعد مثلا من یه شعر بهشونشون میگه نه این خیلی شأنش عجله، از یه کاری میخوایم در حد این موسیقی. خودشون هم متوجه شدن که موسیقی اصل اینجا، نمیخوایم کلام شما رو خراب کنیم، نمیخوام این شعر شما رو بگم. نمیدونم که عبدالجبار کاکایی نمیتونه اونجوری. من هم نمیتونم، تعارف ندارم، من نمیتونم. بعد این بحث نتوانستن، بحث موجودیت این بحثه. بله. یعنی آدمی که احساس داره نمیتونه رفتار بی احساس از خودش بده. باریکالله. من به خودم نمیتونم خنجر بزنم. آفرین، آفرین. من به اون داشته هام نمیتونم پشت کنم. من غرضم از ورود به این حوزه اقتصاد، یا به تعبیر، البته خب نیاز داشتم ولی اقتصاد نبوده لزومن که بخوام، و البته خب این خواست تحمیل میشه معمولا. بودن ترانه سرای خوبی در روزگار ما که خواست رو بهشون تحمیل کردن، میشه اینو عوض کنی، این بذاری جاش، میشه این تعبیر رو ورداری، این تعبیر ممکنه که... این باشه گاهی هم شاید اصلا به حقم بوده، ولی مسئله از این قراره که یک ترانه سرای خوب حالا ثابت کرده منش کلامش و شیوه رفتارش با موسیقی، تجربه هاش نشون میده که آدم بالای متوسطی بوده، این آدم کارهای ضعیفش رو هم که نگاه میکنه میگه مثلا این کار در حد بقیه کاراش نیست، ولی باز نگاه میکنه اون مرتبه رو داره هنوز. درسته. هنوز اون قابلیت های ترانه ای که ما به شکل آرمانی جستجو میکنیم بخشایش تو همین ترانه
حالا دم دستی این ترانه‌سرای خوب هست. گاهی پیدا میشه، بله. گاهی اوقات به تعبیر شما مرتبه دیده میشه. ولی به هر حال شرایط به گونه ای شده که جامعه نیاز به ترانه‌هایی داره که مصرف بشه. آره، لزوماً نباید مصرفی شدن ترانه خیلی سرعت در تولید ترانه باعث شده. گاهی اوقات در مثلا توی یک فوتبال یه حرکت ورزشی اتفاق میفته، مثل ضربه سری که زینالدین زیدان زد به اون بازیکن، بلافاصله دو ساعت بعدش یک ترک تولید میشه میاد و باید زود تولید بشه، باید زود به دست مصرف کننده برسه و الا بیات میشه و خیلی زود هم تاریخ مصرفش میگذره. بله، و زود هم میگذره، ماجرا تمام میشه. بله، در حالی که این به سرعت زندگی و تحولات لحظه به لحظه جهان هم ربط داره. واقعا نسل جوان به خصوص مثل نسل جوان دهه 50 نیستن که یک دهه با یک کیفیت پیش می‌رفتن، یک خطی رو گرفته بودن پیش می‌رفتن. امروز جهان جهان پر از حواس پرتی، پر از مقولات تازه، پر از موضوعات خیلی خیلی جدی جدید هست. برای همین یک اثر که امروز اثر بسیار مقبولی است، ممکنه دو ماه دیگه اصلا شنیده نشه. شنیده نشود، بله. اصلا حرف ما هم این نیست که این نوع آثار تولید نشه. اینو لازمه جهان شتاب زده کنونیه. بحث ما سر اینه که سرمایه گذاری سر بر سر آثار هنری ضعیف شده. نهادهای متولی که بایستی حمایت کنند از تولید این گونه آثار که غرضش انتقال میراث فرهنگی ما از نسلی به نسلی دیگه است، اون سرمایه گذارها کم کار میکنن. خواننده‌های متشخصی رو سراغ داریم، گروه‌های هنری قوی رو سراغ داریم که سرمایه تولید کار ندارن. خب ابعاد تجاری و اقتصادی بحث موسیقی نه تنها گسترش پیدا کرده، گاهی وقتا میبینیم که تنها بعد حالا خروجی اثر موسیقی قلمداد شده. یعنی حتی برای یک اثر درجه یک هم میخوان سرمایه گذاری کنن، حتما به این فکر میکنن که برمیگرده سرمایه. بله. و اگر میخوان برگرده، خب هزار نکته باریکتر از مو اینجاست دیگه. بله. فقط هنر نیست. اما من معتقدم استاد، ببینم شما هم تایید میفرمایید، حتی اثر اگر قرار مصرفی باشه، قرار هیجان لحظه ای جامعه رو جواب بده یا هر هدف دیگری که به روز باشه، باید قابلیت های ذاتی خودش رو داشته باشه. به هر حال چیزی باشه که آدم عادی از گفتنش عاجز باشه. آره. فردای روزگار اگر به شکل حالا تحقیقی هم مراجعه کردیم، بگیم ها فقط کار جالب بوده، مثل خیلی کارهایی که حتی در چند دهه پیش یادتون هست دیگه، به اسم ترانه‌های کوچه بازاری که مورد توجه عموم مردم بود، حتی رادیو تلویزیون در شأن خودش نمیدونست اینا رو پخش کنه. بله. ولی انصافاً اون ترانه‌ها رو بسیاریشو من همین روزها گوش میکنم، میبینم که هم ملودیش خوبه، هم کلام کاملا بالای متوسطیه. اون روزگار فکر کردیم اینها سطحش پایینه، شاید اون وقت خیلی رو ترانه حساس بودن. ولی اگر هم برای تعریفش، جهتگیریش، حالا هدفگیریش برای یک توده مردم زیر متوسط بود و قرار نبوده ماندگار باشه، ولی چون تو خودش درست اتفاق افتاده، امروز باز میتونیم گوش کنیم و استفاده کنیم. دقیقاً. مثالی میخوام بزنم، میگن در مسئله البته مناقشه نیست، سعدی رو ببینید یا بزرگان شاعر ما، وقتی میخوان ادبیات تعلیمی رو ترویج بدن، چون مخاطبشون گسترده است، شأن کلام رو در حدی پایین میارن، اما سهل و ممتنع میگن. هر کسی از گفتن اون کلام، اما با سعدیه، یعنی سعدیه قابلیت های خودش رو داره. شما بوستان مثلا در چینش کلمات با دیوان حافظ، حافظ شاعری بوده که معرفت رو مطرح میکرد. درست. اما سعدی در بوستان اخلاقیات میخواد ترویج بده. درست. اما سعدیه با قول شما. این مسئله باید فکر کنم یادآوری بشه به ترانه امروز ما، که حتما این که ترانه به مناسبات مختلف خوب شنیده بشه، که خدا کنه ترانه همه خوب شنیده بشن، همه ی هدف یک اثر نیست. بله. تو باید این هدف در خودش هم ناقص الخلقه یا معیوب یا سست نباشه دیگه. بله. بسیار بودن ترانه‌هایی که حتی محفلی شدند، یعنی در محافل صرفا برای شادی و پایکوبی ساخته شدن، اما آدم گوش میکنه میبینه نه، این ظرافت های تو کلامش هست. بله، صحبت سعدی گرفته. سعدی شد این سه بیتو در بله بفهم پایان بحث بگم که میفرماید مرا حاجی شانه یاج داد. بله. که رحمت بر اخلاق حجاج بود.
شنیدم که جایی سگم خوانده بود که از من به نوعی دلش مانده بود، بیانداختم شانه که این استخوان نخواهم زد و دیگرم سگ مخوان. این ظرافت در اون شانه آج استخوانی بودن و این که استخوان رو انداختم که منو سگ خواندی، تناسب این کلمات در این حال زبان روان ساده. یه حکمتی هم داره بیان میکنه دیگه، تربیت اخلاقی هم میکنه مخاطبشون. گاهی اوقات خیلی ساده میشه حرف زد. بحش خوب آمدی، صفا کردی، چه عجب شد که یاد ما کرد. ایرج میرزا، ایرج میرزا که اصلا مشهوره به این سعدی روزگار میگفتن، فوق‌العاده مسلط به زبانی که در اینی که شعر سهولت داره بیانش. غرض همینه که سهل و ممتنع باشه، ساده بگید اشکال نداره، عوام هم بفهمن، مصرف هم بشه، اما کسی دیگه قادر به گفتن اون کلام نباشه. البته که یک نسخه برای جمیع آثار نمیشه داد. درباره این صحبت خواهیم کرد البته. وقت برنامه امروز تموم شده. باز هم لذت بردم و سخنرانی با استاد عبدالجبار کاکایی عزیز، زمینی که ایشونو به خدای بزرگ میسپرم، از شما هم دعوت میکنم که همچنان همراه ما باشید. صبح تو لبخند زد، حضرت آدم نبود، سایه تو در ازل از سر ما کم نبود، کم نبود. مژده که از آسمان مهر رهایی دمید، در شب تار زمین نور محمد رسید، نور محمد رسید. صبح تو بیدار شد، عشق تو در جان و دل، هوا در تاب و تب، آدم در آب و گل. مثل تو هرگز نداشت یوسف مصری نمک، لب بگشا که از لبت خلق نیفتد به شک. ای ز پیت آفتاب، جان به کف و سر برا، وی به سر انگشت تو چاک گریبان ما. چه مگر وا کند قفل دهان تو را، چه مگر وا کند قفل دهان تو را. گل مگر افشا کند قنچه جان تو را، تو را. به گوش زمین با تو مگر بشکفت باغ و گلستان ما، با تو مگر بشکند خواب زمستان ما. مژده که از آسمان مهر رهایی دمید، در شب تار زمین نور محمد رسید، نور محمد رسید. ای عشق همتی کن، رنجم به سر برای عشق، از پا نشسته داری دستی برابر ای عشق. بله، وقتی که در محضر استاد میثاق امیرفجر هستیم، ذوقمون گل میکنه و
بحث اونقدر قشنگی که خیلی خوشحالم در این نوبت هم در ادامه بحثی که درباره عشق و فضیلت های انسانی داشتیم باز از منظر استاد استفاده میکنیم. درود بر شما. خوش آمدید. استاد، در نوبت قبلی درباره عشق سخن گفتیم و از منظرتون یاد گرفتیم و خواهش کردم که یک نوبت دیگر اون بحث رو ادامه بدیم، چون هم بحث جذاب و قشنگه و همین که فکر میکنم انسان امروز به خصوص هموطنان ما در این باره کنجکاون که بیشتر بدونن. از عشق و فضیلت‌ها صحبت میکردیم، اینو گسترشش بدیم. بفرمایید هر طور که خودتون صلاح میدونید کلام رو ادامه بدید. نخستین سنگچین بنای فضائل تمام جهان هستی عشق و هر بزرگواری اخلاقی که در جهان حاصل شده بر اساس شکیبایی عاشقانه در عالم حاصل شده. شکیبایی عاشقانه. شما بهتر از من میدونید که وایتیت میگه که همه فلسفه سقراطه و سقراط در حقیقت هم افلاطونه، یعنی افلاطون و سقراط با هم یه جانن، چون شاگرده من میگه هر باید افلاطون میگه من هر چی آموختم از عشق عشقی که در سقراط یاد گرفتم. این خیلی یه قصه از عشق سقراطی بگم مجازی تا برسم به عشق حقیقی. عشق سقراطی شبیه عشق افلاطونیه؟ آره، این در حقیقت هر چی که افلاطون گرفته از سقراط گرفته. خدمتتون عرض شد که سقراط میگه به هر گونه که هست ازدواج کنید. اگه زن خیلی خوب ماهروی خوشگل عالی به دستتون افتاد خب خوشبخت میشید، ولی اگه یه زن بد اخلاق گیرتون افتاد فیلسوف میشید. فیلسوف میشید. یعنی در حقیقت در دانشگاه مکارم اخلاق این زن به نوعی عشق، به نوعی صبر و شکیبایی میرسید که بعد خودتون بدونید که چی میبرید. گفت که صد هزاران کیمیا حق آفرید، کیمیایی به ز صبر آدم ندید. اسپر آهن بود صبر پسر، بر نوشته بر سفر جا و زفر. سقراط تو خونه نشسته بود، تو حیات خونه نشسته بود، داشت با یکی از دوستانش بحث عشق و فلسفه و مسائل زنی هم داشت خیلی بددهن به نام گزانتیپه، خیلی خیلی بد اخلاق. اونم اونجا نشسته بود، هر از گاهی یه دشنامی به سقراط، میخوام بگم فضیلت عشق و شکیبایی، یه دشنامی به سقراط. سقراط تو عالم خودش بود، تو عالم خودش بود. اینم یعنی فیلسوف همش بیکار بیار، همش حرف عشق و حرف. بعد از اینکه ولی سقراط توجه نمیکرد. بعد از اینکه زن داشت توی تشتی رخت میشد، بعد یه مدتی دیدی که کاری نمیکنه، تو بلند شد این تشت آب رو خالی کرد، سراپای سقراط رو. این دوست سقراط که کنارش نشسته بود چون اصلا این خیلی نامعتاد نامعقول غیر فلسفی، این همه تحمل. سقراط گفتش که آیا نمیبینی که در عالم طبیعت پس از غرش رعد و جهش برق باران و برف میآید؟ باران و برف. این زن قرید، این زن قرید و سخن گفت و درخشید و بر من باران و برف رو ریخت. تو از کجا میدونی که جان من احتیاج به تطهیر نداشت و شستشو نداشت؟ جان من رو شستشو کرد. این زن من دوستش دارم. عشق مجازی. خب حالا یه صحبتی پیش بیاره استاد، چون من میدونم از چه منظری دارید نگاه میکنید. حالا ممکنه بعضی از دوستان عزیزان هموطنمون که بیننده این گفتگو هستن تو تجربیات شخصیشون یا توی متون ادبی اشعار فارسی بسیار خوانده باشن که یکی از صفات عاشق ناصبوری و ناشکیبی است. خب حالا این ناصبوری و ناشکیبی که در واقع ناصبور است از هجر یار یا ندیدن یار، ناگزیر است از اینکه به دنبال یار باشد، اما با این صبوری که شما گفتید کنار هم چطور می نشینند؟ ببینید، من اعتقادم اینه که آدمی باید که این ناصبوری رو توی کارگاه جهان هستی
به شکیبایی تبدیل کنه. هر کی به جای رسیده از این منظر رسیده. حافظ هم عاشق بود، حافظ هم سقراطی بود، گفت شستجوی کن آن گه به خرابات گرا، تا نگردد ز تو این دیر خراب آلوده، تا نگردد پاک و صافی شو از چاه طبیعت به درا، که صفایی ندهد آب تو را آلوده، به طهارت گذران منزل پیری و مکن خلعت شیب، چو تشریف شباب آلوده. آشنایان ره عشق در این بحر عمیق غرقه گشتند و نگشتند به آب آلوده. این در حقیقت من میخوام بگم عشق عالم، عشق عالم مجاز. اونایی که میگی تحمل ندارن تو زندگی عادی ما که داریم نگاه میکنیم، چقدر ما ببینیم که بی محبتی، بی تحملی نسبت به زن، نسبت میخوام یاد بگیریم، یا اینکه لااقل ناگزیرند به صبوری. آقای دکتر، امروز جامعه ما یه مقداری متاسفانه دوچار عدم درک این مبانی شده. یعنی در حقیقت من با خودم فکر میکنم که هر کس که این عشق رو نفهمیده بد اخلاقی داره تو عالم. گفت رستم زال ار بود و از حمزه بیش، هست در فرمان اسیر زال خیش. آن که عالم مست گفتش آمدی، کلمینی یا همیرا میزدی. امروز تو جامعه ما نگاه میکنیم بد اخلاقی یا رفتارهای نابهنجار. یعنی عشق ما در حقیقت از سنگچین بنای فضائل اخلاقی و تحمل نفهمیدیم و درک نکردیم. اگه اون درک رو میکردیم به اینجا نمیرسید جامعه ما. این خیلی تأسف باره. بله، کم تحملند، کم تحملیم. و یکی از فضیلت هایی که در عشق همواره در روایت ها، در قصه ها، در اشعار میبینیم همین صبوریست. صبوری عاشقانه. گفتش که من البته سخته ها، سخته، دشوار صبر. بزرگترین و عظیمترین و پرجمالترین چهره مرد به نظر من چهره مردیه که زن ذلیله. در حقیقت مردی که در مردی که این ویژگی رو نشون، نه جمیله نه جلیله، نه یعنی اگه میخوای چهره بی بدیل باشی تو عالم باید اینطوری باشی. اگه صبور و پذیرا، صبور و پذیرا. شما آقای دکتر نگاه کن تو جامعه ما امروز واقعا این اتفاقی که داره میفته تو چیز مثلا این خیلی بده تو جامعه ما، که ببینیم که زن رو چاقو میزنن، کتک میزنن و این اتفاق مثلا خدا میدونه که خاکم به دهن سر میبرن تو شهر میگردونن. یعنی این دردناکه، این بیش، این بیست شکیبایی. من عقیدم اینه که زن، آخه استاد شما فرمودید که شکیبایی صفت عاشقان است. این رفتارهای غیر انسانی که شما به بخشش اشاره کردید و همین اشاره جان آدم آزرده میکنه، اینا به عشق اصلا بی ارتباطه. اصلا او که این کارو میکنه بویی از عشق نبرده که بخواد صبور باشه. واقعا همینه. این که سعدی میگفت زهر از قبل تو نوشداروست، چون عشق هست از دهن تو تایی عاشق اینطوری، چون عشق هست زهر به ما سر نهاده ایم، تو داری و تیغ و تاج، تیغی که ماه روی زند تاج سر بود. ما چون توی این دانشگاه مکارم و فضائل اخلاقی نخواستیم یه بویی ببریم، متاسفانه این اتفاقات افتاده. وگرنه اینطوری نمیشه. شما نگاه کنید که نگاه پیامبر ما نسبت به زن، نگاه به پیامبر ما نسبت به تشکیل خانواده چگونه بود. یعنی در حقیقت میگه نخستین سنگچین بنای مجازی این زندگی شما عشق شماست، عشقه. یعنی در حقیقت حضرت تو اواخر یک ماه مونده به وفاتش اون خطبه غرا رو، الله الله فنسا، اتقوا الله فنسا، این زنها رو خیلی پاس بدارید، با عشق و با محبت زندگی کنید. و آخرین سخنش اخذتموهن به امانت الله، اینا رو شما به امانت الهی میگیرید. این شما نگاه کنید تو سیره پیامبر، خاتم النبیین، با اون همه عظمت در میان عرب جاهلی
که بعضیشون افتخار میکردن که 10 دخترشون رو زنده به گور کردن و ننگ میدونستن. حضرت وقتی که فاطمه صدیقه رو در یه دختری 11 ساله در برابر خوشون به تمام قامت میستاد و خم میشد، دستشون میبوزید، به همیشه نوشتن به تواتر این کار رو میکرد. این نشانه اینه که ما عشق رو تو مجاری و توی بسترهای گوناگون نفهمیدیم، نشناختیم و درک نکردیم. حالا غیر از این، حالا بحث بانوان عزیز که من فکر میکنم در حوزهش تجربه تاریخ ما میگه که زنها که عاشق میشوند بر عشق استوارتر و پایدارتر هست، ولی چون طبق سنت همواره معشوق رو زن دانسته ایم بس پیش اومد، وگرنه که بشر با عاشقی است که بشره. در مرصاد و لباد نجم رازی در بحث آفرینش آدم، وقتی که خاک آدم رو گل کرد، خداوند بزرگ پیکر آدمی رو ساخت، هیچ چیزی که فضیلت آدم باشد بر دیگر موجودات نبود تا اینکه دل رو از خزانه ملکوت آورد و تو سینه آدم نهاد و جایگاه عشق کرد. در واقع از لحظه عشق آدم فضیلت پیدا میکنه به تمام موجودات و برتر میشه حتی از فرشتگان که عشق فرشته عشق نداند که چیست دیگه. آقای دکتر شما نگاه کنید، پیامبر وقتی که به در حقیقت این حرفا باید تو جامعه زده بشه، پیامبر میفرماد حب به ویلی من دنیا کن سلاس اتیب و نساق و جوهلت قررت عینی فزدلا. من از این دنیای شما 3 چیز رو، عشقش رو خداوند به دل من انداخت، یکی عطر بوی گل، یکی زن، یکی نماز. زن یعنی مادر، دختر، خواهر، همسر و شاید هم مجازن یعنی عشق. و این محبوب ازل و ابد من که با نماز پرستشش میکنم، این 3 شما نگاه کنید، 3 چیز معنوی بسیار بزرگ رو اومده که نماز، گل، عطر گل و زن. و تو این جامعه اگه ما یاد نگیریم، عشق رو نیاموزیم، ما به این مفاهیم ارزشی پی نبریم، به نظر من عشق رو نفهمیم. سنگچین بنای عشق حرمت زن، کرامت زن، رفتار بسیار متعالی با زنه و به ویژه در جامعه ما باید مواظب این قصه باشیم، این خیلی مهمه. نخستین سنگچین بنا عشق و در خانواده است و محبت و کرامت و رحمت بخواد. و بعد آقای دکتر این یادم افتاد، پیغمبر فرمود اگه دخترتون رو، بچه‌تون رو شما یه لطمه زدید، کفاره بزرگ در پیشگاه خدا دارید. کفاره بزرگ و این تعالیم ماست. ما در حقیقت عشق رو نفهمیم، ما در حقیقت عشق رو در این بوته زندگی تجربه نکردیم. تا این رو بفهمیم، وقت میفهمیم که اون مبانی ملکوتی، یعنی اولین سنگچین بناش اینه تو خانه. همین تعبیر شما که سنگچین بنای فضیلت هاست، عاشق که باشی اخلاق انسانی خود به خود اتفاق می، روابط اجتماعی بهتر پیش میاد، انصاف و عدالت اتفاق میفته. سپاسگزارم از استاد گرامی، مثل همیشه ازتون یاد گرفتیم و حال خوش نصیبمون شد. استاد میثاق امیرفجر عزیز رو به خدا میسپرم تا نوبت بعدی گفتگو، و البته که با شما همچنان همراه هستیم. تو را من به اندازه آسمان دوست دارم، تو را من به اندازه بیکران دوست دارم. تو خود آسمانی، تو خود بیکرانی عظیمی، تو را من به قدر خودت در جهان دوست دارم. تو را مثل آن دختر شاه پریان که قصرش بنا گشته در عمق یک داستان دوست دارم.
تو جاری شدی در رگم، در تمام وجودم. تو آبی، تو را چون نهاری جوان دوست دارم. تو روح منی، بی تو من مرده‌ام، هیچ هیچم. تو جان، ولی من تو را بیش از آن دوست دارم. تو را با امیدی که مرغابی بی پناهی پرد سوی دریاچه‌ای بی نشان دوست دارم. تو سرشار عطری، تو شورآفرینی، تو سبزی. تو را چون گذرگاه پروانگان دوست دارم. درودی دوباره خدمت شما هموطنان عزیزم. امیدوارم که همچنان سرحال و سرزنده باشید و نشاط جهان طبیعت در جان شما هم متبلور شده باشد. در این نوبت از برنامه هزاره شعر ویژه نوروز به سراغ سبک هندی، مکتب اصفهانی یا شعر دوره صفویه میریم و آنچنان که در نوبت‌های پیشین دوره‌های مختلف و رویکردهای شعری رو در موضوع بهار، بهاریه و نظرگاه شاعران به بهار مرور کرده ایم، در خدمت استاد بهمن بنی هاشمی عزیز هستیم و در این نوبت به سبک هندی که میدونم تخصص اصلی ایشون هست و دانایی گسترده‌ای در موضوع شعر این دوره دارن می‌پردازیم. استاد بنی هاشمی عزیز، درود بر شما. سلام و عرض ادب و ارادت و احترام خدمت دکتر کاکاوند بزرگوار و بینندگان محترم این برنامه. خیلی خوشحالم که فرصتی دوباره دست داد که در خدمت شما درس پس بود. پاینده باشید. خب، سبک هندی با شاعرانی که تخیلشون، زبانشون و جهان شعریشون در اون روزگار یک تشخص ویژه داره و کاملا ممتاز هستن از دوره‌های دیگر شعر فارسی، اگرچه واقعا پیوسته به دوره‌های قبلی هست، یعنی حرکت تاریخی معنیداری است. خب میدونم یک سینه سخن دارید در این باب. ببینیم بهار در اون دوره از شعر فارسی چطور جلوه‌گر شده و شاعران بزرگی مثل صائب تبریزی که نماینده اصلی شعر سبک هندی هست بهار رو چطور دیدن و چه منظری و چه برداشت‌هایی از تصویر بهار شد؟ بله، من با توجه به دسته‌بندی که صورت دادیم تا کنون از بهاریه‌های شعر فارسی، یک مقدمه ابتدا عرض کنم و اون این که به نمایندگی از بهاریه‌های عرفانی به مولانا پرداختیم، به نمایندگی از بهاریه‌هایی که توصیف عینی طبیعت و بازنمایی و آینگی طبیعت هست به شعرهای دوره خراسانی و علل خصوص منوچهری دامغانی پرداختیم و بخشی رو نادیده گرفتیم و اون بخش شعرهای قرن ششم بود که همواره در بازیهای استعاری و همچنین مضمون سازیهایی که مبتنی بر اون استعارههای نوظهوری که در اشعار خاقانی میبینیم، در اشعار نظامی میبینیم و حتی در مثلا در اشعار شاعران قرن ششم خراسان مثل انوری میبینیم، ظهیر فاریابی، عبدالواسع جبلی و اینها که قبل از اونها مثلا قبل از انوری و اینها ازرقی هروی و امثال هم یک شیوه خاصی داشتن. این بازی های استعاری و تصویرسازی ها و اشاره به مضامین و دستمایه های خیالی که تا پیش از اون بهشون پرداخته نشده، اینها رو نادیده گرفتیم. یک اشاره هم به اونها به نظر من واجبه که اینجا بشه و به خصوص که قصیده های دوره سبک هندی همه متأثر از قصیده های قرن ششه، یعنی شاید اگر آماری گرفته بشه 90% این قصاید در زمین قصاید شاعران بزرگ قرن شش، علل خصوص انوری، علل خصوص خاقانی و کمال اسماعیل، کمال الدین اسماعیل معروف به خلاق المعانی که او هم مضمونگرا و
پر از مضامین و استعاره های نوین اشعارش. تو از قرن ششم در متأخرتر دیگه. بله بله تقریبا بله. شاید پدرش جمال الدین رو بشه هم دوره با اون قرن ششی ها در نظر گرفت. و اینها زمینه میشن برای شیوهی در شعر که از قرن دهم نمود داره در قصیده، ولی خب در غزل هنوز اون فضای وقوعی سرایی جلوه‌گره در شعر فارسی، ولی خب در قصاید مثلا شاعران وقوعی سرایی مثل میلی مشهدی، مثل شرف جهان قزوینی و حتی مثلا در قصیده های وحشی بافقی و اینها ما فضای اون مضمون گرایی ها و اغراق ها و اون استعاره های نوین رو میبینیم. یعنی سبک هندی گویی آغازش در قصاید قرن دهم شکل گرفته و بعد به سراغ قالب های دیگری به خصوص غزل که همواره محل توجه پژوهشگران بوده در این دوره. در واقع اون قصیده که خب سبب زبان ویژه‌ای که داره میشه گفت علارغم این که بیشتر شاعران قرونی که به سبک هندی مشهورن از توده مردم و آدم های متوسط جامعه بودند، اما آغازش فرهیختگی در قصیده و آدم هایی که مقدار تخصصی تر شعر میگفتن شکل گرفته. بله دقیقا. مثلا اگر به قصاید عرفی شیرازی مراجعه کنیم، بهاری هایی که داره قشنگ تأثیرپذیری از انوری درش مشهوده، یا استعاره های نوینی که در بعضی از قصاید طالب آملی دیده میشه، همون فضایی رو که در استعاره سازی های خاقانی ما میبینیم اینجا هم به شکل دیگری. این نکته مهمی من به بینندگان عزیز و مخصوصا جوانترها این نکته رو با تأکید بگم، وقتی میگیم طالب آملی، وقتی میگیم که عرفی شیرازی یا دیگران، از قصیده هاشون داریم حرف میزنیم. ممکنه شما یک ذهنیت عمومی از این شاعران در غزل داشته باشید که در واقع مصداق صحبت استاد بنی هاشمی اون غزل ها و شعرهای رایجشون نیست، تو قصیده یک منش شعری دیگری داره. بله، علل خصوص که موضوع ما بهاری هاست. بله. و این بهاری ها در قصاید و همچنین در مثنوی ها نمود بیشتری داشته تا در غزل ها، هرچند که غزلی که در نظر دارم حالا در این برنامه یا برنامه بعد در خدمت بینندگان بخونم، غزل‌های با موضوع بهار اما از صائب که با همون فضا سروده شده در غزل، ولی خب در غزل اون شاعران دوره نخست یک چنین نمودی دیده نمیشه، بیشتر همون فضای وقوعی نمود داره در شعرشون. اما مسئله‌ای که عرض کردم، یعنی همون استعاره‌های نوین، مضامین جدید، سبب شده که از جنبه‌هایی به بهار و همچنین نوروز پرداخته بشه که صرف چگونگی بیان یا صرف جذابیت نوع ارائه اون بیت برای اون شاعر اهمیت داشته تا اینکه مثلا اون نظام فکری که در پس اون هست، یعنی همون جذابیت تازگی کلام و حرکتی که خب شاعران این دوره میخوان حرف تازه، سبک تازه، بیان تازه‌ای داشته، همون نوگرایی که در اون دوره مرسوش. بله دقیقاً. یعنی اگر معنایی هم بیرون میکشن از دل اون استعاره و تمثیل ها، در راستای همون ایجاد رابطه عینی و ذهنی است که نوعی خلاقیت شاعرانشون رو میخوان به رخ بکشند. مثلا اگر که کلیم کاشانی نوروز واقع شده در محرم، چون محرم میدونید که جایگاهش در سال شمسی تغییر میکنه و ممکنه همزمان بشه با نوروز، و این که رخ داده در اون زمان، کلیم همین رو مضمون شعر خودش قرار داده و میگه که عیش اگر هم رخ دهد بی تلخی اندوه نیست، عیش اگر هم رخ دهد بی تلخی اندوه نیست، همچون نوروزی که واقع در محرم میشود. یعنی صرفا خواسته این تشبیه مرکب رو انجام بده و از اون وجه تمثیلی بیرون بکشه و ربطی ایجاد بکنه بین اون امر ذهنی یا اون مدعا و اون امر تمثیلی یا عینی و محسوس. و نمونه های از این دست در مدعا مثل های شعر سبک هندی فراوانه. و یکی از دستمایه های این مضمون سازی ها همین عناصر طبیعت در بهاره و فراوان میشه مثال هایی رو جستجو کرد. و یکی از ویژگی های شعر این دوره، چون شاعران در پی معنی بیگانه میگردند، سعی میکنند که خیالهای دور از ذهنی خلق کنند که از بابت توصیف طبیعت که در سبک خراسانی بیان کردیم یک تفاوتی اینجا ایجاد میشه که اون تفاوت شعر این دوره رو مایل میکنه به وجه فراواقعی این خیالات و مضامین و تصاویر.
یعنی اگر توصیف منوچهری رو دیدیم که الف روی پر کپک رو میخواد اون خمیدگیش رو اشاره کنه و بازنمایی جزئی عین به عین متناظر با واقعیت ارائه بده، اینجا اصلا این گونه نیست. تصویری که میسازه شاعر تصویری فراواقعی است که هرچند پای در خیال واقعی داره، ولی یعنی پای در اون واقعیت طبیعی داره، ولی کن سعی کرده یک معنی بیگانه‌ای بسازه که برای مخاطب ایجاد اعجاب کنه. این اعجاب اساس زیباشناسی شعر دوره سبک هندی است. شعری که انتخاب کردید برامون؟ بله. قصیده است با ردیف گل، که جالب این ردیف گل و همچنین این زمین، یعنی فاعلاتون با ردیف گل و قافیه آر. نوبهار آمد که یابد گرمی بازار گل. این یکی از زمین‌های رایج قصاید سبک هندی است. از کاتبی ترشیزی، یعنی از شاعران دوره‌های قبل‌تر، از شاعران قرن نهم، ما نمونه‌هایی در این زمین داریم و اینها هم اشاره می‌کنند که از کاتبی تأثیر پذیرفتند و چنین شعری گفتند. قبولی هروی هم از شاعران قرن نه پیش از سبک هندی در همین زمین قصیده‌ای داره و شاعران دیگری هم در دوره صفویه در این زمین قصیده گفتند، از جمله بیدل هم قصیده‌ای با ردیف گل داره و هم غزل‌هایی دقیقاً در همین زمین داره. نشون میده همین یک الگویی شد، یک در واقع آموزه‌ای شد برای ردیف قرار دادن اسم‌ها، که یک صحنه بازی خوبی بود برای شاعران که خلاق بودند و با محوریت یک عنصر تصویری خلاقیت خودشون رو بیشتر به رخ مخاطب می‌کشیدند. بله دقیقاً این نمونه‌ای که خدمتتون می‌خونم به عنوان یک فرم رایج یا به عنوان یک زمین پرتکراری که در بهاریه های شعر سبک هندی و در دوره صفوی فراوان دیده میشه، یک مشت نمونه خرواره و اون مسئله اعجاب آفرینی و اون تصاویر فراواقعی هم درش نمود داره. مال اشرف مازندرانی. اشرف مازندرانی از شاعران نیمه دوم قرن 11، شاگردان صاحبه. بفرمایید چند بیتی ازش بخونید برام. میگه نوبهار آمد که یابد گرمی بازار گل، شعله آتش دماند چون درخت نار گل. و این بیت رو میتونیم مصداق اون مسئله در نظر بگیریم. میگه رتبه نشو و نما از بس بلند افتاده است، خار گردد پارود میروید از دستار گل. میگه اونقدر طبیعت به سمت رشد و نمو میل کرده و فیض بهار سبب شده که همه چیز به سمت رویش و رشد بشه، بله، نما پیش بره، خار گر در پارود میروید از دستار گل. این همون تصویر غیر واقعی فراواقعی است که عرض کردم. بله. یا مثلا میگه که همچون شمعی که از شمعی دیگر روشن شود. خیلی تصویر جذاب و جالبی داره. میگه همچون شمعی که از شمعی دیگر روشن شود، گر عصا بر شاخ گل بگذاری آرد بار گل. یعنی چوب در واقع سختی که عصا ازش درست کردن بلا فاصله تراوت و رویش رو از شاخه گل میگیره به خودش. بله دقیقاً. تفاوت توصیف بهار با توصیف زمستان و تابستان در شعرهای سبک هندی در اینه که ماهیت تابستان اغراق در سرما و ماهیت تابستان اغراق در گرما سبب میشده که اینا مضمونهاشون به همون سمت پیش بره، و ولی بهار چون یک وضعیت اعتدالی داره، اینها خدمت شما عرض شود که اغراقهاشون رو به سمت اغراق در نشو و نما و رشد و جوشش طبیعت و خدمت شما عرض شود رشد گیاهان و گلها در نظر بگیرن. و تمام اغراقهایی که تا پایان این قصیده میبینیم که تصاویر خیلی بکر، خب تصویرگری یکی از ویژگی های شاعران این دوره است که مبدا و مرجع بزرگش بهاره که پر از تصویره دیگه، میتونه از زوایای مختلف بگیرن. بفرمایید اون شعری که فرمایید. دقیقا میفرماید که از صفا افکنده گلبن عکس در خاک چمن، یا شکفت از شاخسار ریشه اشجار گل، گشت رسم گل فروشی عام که از فیض بهار، قنچه های خشک شد در طبله عطار گل. و نمونه های از این دست که تا پایان قصیده گل خوش شده به عنوان حالا هم دارو و هم برای خوشبو کردن استفاده می شده. این گل خشکیده توی طبله عطار خیلی جالب، یعنی دوباره تا
تراوت میگیره و دقیقاً بله. رویش پیدا میکنه. تفاوت این تصاویر با اون تصاویر سبک خراسانی در همینه که اینها مصداق واقعی نداره، هرچند که اجزاش از همون واقعیت گرفته شده، ولی هیچ موقع این اتفاق نمیافته که ما عصای خشک رو بر برای همین هم از جلو از لذتی که دارهش شگفتی خلق میکنه. دقیقاً در پی همین اعجاب و شگفتی هستند و اصطلاحاتی مثل معنی بیگانه و بله. امثال هم همه از همین زاده شده. بله. بله خدمت عزیزان بگم که معنی بیگانه هم که چند بار استاد فرمودم بیگانه به معنی امروزش نیست، منظور قریب، دور از ذهن، تازه است. خب سپاسگزارم، حتما خواهش میکنم یک نوبت دیگر به شاعران سبکندی به خصوص صائب و اگر شد بیدل بپردازیم، چون میدونم که خیلی از هموطنان ما به این دو شاعر به خصوص در این سبک پرشاعر علاقه ویژه دارن. حتما حتما. سپاسگزارم از استاد بهمن بنی هاشمی عزیز، ضمن اینکه ایشون رو به خدای بزرگ میسپارم به شما هم اصرار میکنم که از این بهار آنچه که نصیب بشر است و کم نیست مال خود کنید، احساس بهاری رو در جانتون جریان بدید که دنیا با درون زیبای انسانها زیباتر میشه. تا فرصت دیگر و برنامه دیگر از هزاره شعر ویژه نوروز شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.